دوستا و قومای گل سلام. شما شاید نام یک استیت امریکا شنیده باشین به نام نیو مکسیکو. یک مکسیکو ملک است. قد از او چسبیده که است یک استیت امریکا است به نام نیو مکسیکو. پایتخت از او استیت که است، پایتخت از او صوبه که ده از زبان اردو که است گفته میشه، یا ایالت که متد زبان فارسی گفته میشه. مرکز از او که است سنتافه نامش است. منی سنتافه که است یک اداره است به نام سنتافه انستیتیوت. سنتافه انستیتیوت که است باقیاتی یا ایتر ما بگم که مطلب بنیادای زور که است مو ساینسدان اشتد که اونا که است یک زمان اتم بم امریکا که است اول که است جور کرده بود. خب مقصد از منی که مطلب تاریخ از بگم اونا ولی یک چیز ریسرچ نه در نام چیزا که است کامپلکسیتی اکسپلور که است. مطلب شما اگر برین سرچ کنین اینترنت شما شاید که است برای پیدا هم که است بهترین پیدا کنین. خب چرا ما در ذکر از گوار که است؟ من ذکر از گوار زمانم که موضوعی کامپلکسیتی مطلب کامپلکسیتی را ایتر مطلب تو سوچ کنی که مطلب اونا از چی انگل تو اونا مطلب چرا اونا اینترستید است اصل مطلب مایر میخواد ما اول بگم که مطلب سپیش از مسئله کردین دیگه او ایتر است که مگر تو کامپلکس هر چقدر یک نظامی که هر چقدر پیچیده باشه، هر چقدر که کامپلکس باشه، چه انسان یک پیچیده ترین نظام است. یا مثلا د دور زمو چک کلو قبضه دام شه مثلا گوی آرتفیشال اینتلیجنس رو میگه ای آی رو که استمو میگه چه قسمت پیچیده نظام است که مثلا اگر ما شما یک مثال بدم که مثلا چت جی پی تی 3 که است شاید از مطلب شما خودتون گوگل کن سرچ کن لیکن از دا بیلیون که زیاد پارامترز که است و که است جور شده. البته میخوایم دیتیلش بگم که ولی مزید کامپلکس میشه. شما خودتون میتونین آنلاین سرچ کن یا خود چت جی پی تی رو برین یا مثلا بینگ سرچ که است خودم زوم که است البته زوم که است ماده منی بینگ سرچ ماده چیزا که است هم شما ایمیج هم خودی چیزا را هم شما وایس که است میتونین از خود زو پرسان کنید که مطلب شما که است چند پارامترز داری یا مطلب که است پارامترز تو معنیش چیز است. مثلا اونایی که مطلب منیزی چیزا شوقی داره چه که ما منیزی برم بزو که است مزید پیچیده شما نمیخوایم پیچیده کنم، ما میخوایم بسیار ساده عامیانه و اصل پیغام را که ما میخوایم برسونیم دزو که است میخوایم بایم. خب موری طرفی گپ که است. خب یک نظام هر چقدر که پیچیده باشه وقتی که تور موری در تالیول در بنیادی اجزایش که تو مرسی او بسیار ساده است. بس سوالی است که یار یک چیزی که بسیار ساده است امی چطور یک جای کشیده و چطور کامپلکس میشه او رو میگه ایمرجنت پراپرتیز شی، ایمرجنت خواص شی. مثلا که است که امی که مطلب تو یک چیز ساده چیزا که تو یک جای نی و که مثلا درو که انت پیچیده میشه نو خواص که است خود پیدا نه بس او رو میگه ایمرجنت پراپرتیز و بس امی ایمرجنت پراپرتیز از نه که است چطور در وجود ما و ایمرجنت پراپرتیز در زو لیول میرسه که او مطلب وقتی که تو امو پیچیده ترین شکل شرکت وقت تو توی باور نماید که میکست از بنیادی اجزا داشتن. خب ما مثال ای آی دادم بوره میر کست موضوع کن چرا ای آی بنیاد چی کسته بله دیتا دیگه بله کامپیوتر هم اگر کامپیوتر نم بود دیتا نم بود کسته ای آی نم بود. خب همی کامپیوتر اگر تو کنی تو فول د بنیادی اجزاش بگوری که بنیادی ای آی است بنیادی کامپیوتر است او کسته بله د لحاظ سافت‌ویر کسته بله آن and off دیگه نه مطلب 0 1 و ترانزیستور هم هاردویر هم که است ولی اینم بیسیکلی اون موهی است که مطلب آن and off دیگه. مثلا چه قصه که مثلا تو منی خانه خو که بटन بجلی کی داره که تو میخوای قزو بلب را داغ گل منی یا فرض مثلا تو قزو فریج خو داغ گل نه یا فرض مثلا ماشین کالا شوی خورد منی یا مثلا استری خورد تو داغ گل نه چه یک بटन دیگه آن and off این قصه ده 0 1 تو بنیاد چه قصه ده اون مو ساده turn on and off بटन is turn on off وقتی که تو نار یک جای بیلیون زور کسته یک جای کینی خود در صورتی وقتی که ما میگیم این بटन های زود جایزی که مثلا کتا بटन باشه که موقع دیست خور آن نافنی مدت منی مایکرون موردی مطلب در صورتی مایکروسکوپیک لیول کسته اون قزریزه آن ناف بटन ها تو میگی یک جای کینی خب به شکلی سرکت اون میری یا برین کسته بیسیکلی برین کامپیوتر خب بیسیکلی اون میری سافت‌ویر شما اون متر دیگه بیسیکلی اون ساده چیزا کسته یک جای کینی دیگه اور کسته د زو لیول میده که مطلب کسته هیومن لیول اینتلیجنس باز جای کسته از انسان قدم زیادتر است و شما خبر هستین در معامله مموری است در معامله زی چه قص تیز کلکولیت نه چه قص کلان چیزا کسته کلکولیت منه دیگه اینی چیزا است که او کسته سر انسان قدم کسته زور دیگه
دیگه نه معامله کریتیویتی هم که درو هست درو میخوایم باید کمپیت کنه دیگه. خب به هر حال نمیخوایم از ولی موضوع که است پس شونی دیگه تو مثلا یک چیزی که د بنیاد چقدر ساده آن ناف مطلب داغ گل وقتی که مطلب اینا که جای میشه د منی کلان پیمانه که می آن ناف که تو یک جای کی کمباین منی ایمرجنت پراپرتیز زو چطور میشه که هیومن لیول اینتلیجنس میشه. انسان هم خودشی مثلا کست از منی موچر که انسانی خو معلوم داره مو کست کم بایست است مثلا کم تعصب داره نسبت در دیگه جاندارا کست مو میگه انسان کست بهترین جاندار از خاطر مو میگه احسن الخالقین کست خو ترمینولوژی است که مطلب انسان چر که انسان خود چه دیگه خود خور میگه ما مرکزی یونیورس است مالان که حقیقت خو نداره تمامی از مو خبری به هر حال لیکن مطلب یک خوب خیال است دیگه مطلب که مو در بنیاد دل خور خوش نه دیگه میگه که مطلب مو مرکزی کائنات است و مو کسته است تمام بهترین تخلیق است یا فرض مثال کست مو د پینکل ایولوشن است. به هر حال هر که است مو نمیخواست منی گفت کست دورباری امی خود انسان کسته اگر تو منی اجزایش کسته تو کنی خو اجزایش خو مطلب ساده دیگه مو از یک بلوک نظام کسته جوړ شده نظام هاضمه نظامی مثلا کسته سرکولیشن خون کسته نظام اعصاب کسته نظام استغان کسته دیگه نظام مسل که مطلب تو کسته تو مطلب می از چیزا کسته نظاما کسته یک جای کشته انسان را کسته جور کرده لیکن امی نظام کسته خمری جانداره دیگه مثلا این گوزبوم نظام است باز اگر مفرم مثال کسته ارگنز را کسته تو کن مثلا دیل داره یا تو گرده داره خامی دیگه جاندارم کسته دیگه که جاندارم کسته گلوب کسته امزی اعضا کسته داره نمی ارگنز داره بس تیشو لیول که تو بری بس سیل لیول که بری سیل خب بکتریا هم سیل داره دیگه باز اگر تو رزو قدم ریزه بری مالیکیولز کسته باز اگر تو بری ایتمز بس تمام چیز خواهد ایتم جوڑ شده و سب ایتم پارتیکلز تو مطلب بالکل ساده چیزه مثلا منی ایتم کسته تو میگه توتال کسته تو 3 دانه ذره داره نه 3 دانه ذره پروتون نیوترون الکترون کسته تو مطلب 3 دانه ذره کسته که یک جای کی میشه در مختلف شکل‌های خو چه قس کامبینیشن چی مختلف تایپ مالیکولز کسته چی ایتمز خو محدود جوړ نه لیکن مالیکولز چی پس کلام شه وزمنی زو چه قس کلو مختلف اقسام جاندارا کسته جوړ میشه تو چه قس کامپلکس میشه ایمرجنت پراپرتیز چه ساده پارتیکلز جای کی میشه تو وقتی که نه جای کی میشه ایمرجنت پراپرتیز زو مطلب چه قدم میشه که مطلب یه بسیار پیچیده جاندارا و پیچیده چیزا کسته جوړ میشه مثلا کوم از ایتم جوړ شده سه پارتیکلز موم از ایتم جوړ شده فرض مثال کامپیوتر هم سه چیزا کسته جوړ شده لیکن مفول مختلف چیزایی نه دیگه تو مطلب نه وسیله نور چونه که مطلب چطور میتونه وقتی که یک ساده چیزا یک جایی کی میشه اونها قضیه پیچیده چیز جوړ. خب ما چریر قد شما شیر نم از خاطر از ما قد شما شیر نم که یک موضوع یک بحث از ما کسته بود که ما گفتم ما قد دوستا شیر کنم شاید دوستام کسته بعضیا جنا کسته ازی مستفید شون. خب بیست کسته ای تر بود که مطلب منی در بنیاد امزی مشاهده که شده در بنیاد امزی کسته انگریزا کسته یک مقوله ده که او مگه کسته کل یک چیز یا کلیه یک چیز یا کلیات یک چیز از اجزایش کسته بیشتر است. دیگه این مطلب از لحاظ بیولوژی مثلا ورد انگلیسیش اگر بگم اگر نه که فارسی زیر نفهمید اون رو میگه the whole is greater than sum of its parts کسته مطلب whole مطلب WHOLE کل مطلب کل یک چیز کسته او از sum of its part کسته یعنی از جمع اجزایش کسته is greater مطلب از کده greater است. خب یک مطلب ساده مقوله دیگه نه دیگه یک مطلب قدم زی ایمرجنت پراپرتیز ما دروش میخوایم کسته لینک بدم دیگه باز سوال اینجی کسته دو چیزا کسته اینجی باید دو سوال کنی وقتی که مقوله رو که چی قصد greater شخصی مطلب اختور نمگه نه خالی طور دارم میگه whole is greater than sum of its part. خب چی قصد greater است چرا که تو وقتی که تو دمانی میت مای بس تو معلوم داره تو میگی دیگه یا که تو پرسنتیج وایز مر بگی مثلا چی قصد greater دیگه مثلا کسته یا تو بو طریقه دیگه مثلا تو باید گم مگنیچیود خوبی دی نه مقدار خو منش که بیدی که تو سنس بده چی قصد greater است دیگه خوب ازی دیپند که تو کدام سیستم رو میگی کدام نظام رو میگی باز اگر مو اینترست از مو چرا که انسان مخاطب از مو کسته انسان چرا که ما خبرای شما کسته میخواین جور کنیم موضوع زیم کسته شما هستین
و این ویدیو هم که مقصد چی است برای خاص طور پر نوجوان دوست است که دیگه خب این برای شما که استعمالی چیز است، برای شما چیز پیغام است؟ پیغامی در است همونطور که ما شما رو گفتم که انسان خود چی موم از اتمز که است جوړ شده سیم پارتیکلز کامپیوتر هم جوړ شده، کوم جوړ شده، دریا هم جوړ شده، دیگه اورم که است هم چیز که است جوړ شده دیگه. لیکن اون فول مختلف چیزای درخت هم چیزا که است جوړ شده، لیکن هر کدام از مو که است خود مختلف خاصیت که است مو دارین. مثلا د بیسیک لیول خوب دیفرنس دی، اتم لیول، مالیکولز لیول، حتی که د سیل لیول که است مو یک گروپ که است یک جای که است टिश्यू لیول، حتی که مو در لیول ارگین اگر تو باید قد دیگه که است زیاد مختلف نی، قد دیگه جاندارا که است، حتی که در لیول سیستم که است تو قد دیگه جاندارا که است مو زیاد مختلف نی که است. و حتی که مثلا که است تو وقتی که لیکن همین سیستما که جمع شو وقتی که تو انسان باشه، انسان بالکل مختلفه که خود ما اشرف المخلوقات ما از دیگه که فول مختلف است. لیکن منی انسان هم خو تمام انسان خیلی برابر نیه و تمام از مو که است قبول داره که بعضی از مو که است بعضی از شما شنیدین دیگه کتابالی کاشته داکومنتری ها ورز جوشتم گریت هیومنز یا تا گریت انسان ها، عظیم انسان ها که است، عظیم موجد، عظیم سیاستدان، عظیم فرمثال که است فیلانتراپیست که است، مثلا مختلف طریقه که است شما که است مثال های که است شنیدین. پس وقتی که مطلب می اجزا که یک جای که میشه کل که جور نه و این کلش که از اجزایش که است گریتر است، چقدر گریت است او که است دیپندبل انسان که است. و این چیز چرا ما قد شما منشأ نمیخ مطلب بالکل کامن سنس ولا گه بس کامن سنس مسئله درسته که یک کنفیوژن از یک نقطه مایه امور که است آغاز کلیه کنه، اون نقطه است نفسیات. مده میدان نفسیات که است و خاص طور پر که است در این دور از مو که است زیادتر کوشش ده که انسان را ده حد مالکول که است نه اکسپلین کردم ولی که ما برایشون که است یک مثال بدم. این حال مثلا که است انسان را مگیاره تو که مثلا نان مخری تو که است دوپامین میده، دوپامین مثلا یک مالکوله که مثلا تو لذت والا که است مالکوله که برین که است ریلیز نه وقتی که تو نان مخری، وقتی که تو یک جنسی تعلق داره، وقتی که تو مثلا که است یگو مثلا که است سیگریت میشی یا نشاور چیز که است مثلا تو همون چیزایی که انسان را که است لذت که است میده تو مطلب کاتگوریش میده دیگه، از فود گرفته و از درینکس که است گرفته و از جنس که است گرفته واقعی و غیره و غیره که است شما مطلب منیش توکن مطلب منیزی چیز لذت است. و در مقابل از او که است یک مالکول دیگه است که اون که است خوشی والا مالکول میگه اون سیروتونین که است. مگه مثلا یک مادر که اولاد خوشی میده سیروتونین میده، مثلا اگر تو گور خیرات میدی مثلا تو کو اچیومنت داری مثلا تو کو چیز تخلیق منی او مطلب سیروتونین تو که است. پس همون خاطر انسان ها که است بعض اوقات نه که است ده حد مالکول که مرا تفریق انسان ها ده اینچ که موشه اونا که است زیادتر میگه تو دوپامین والا انسان یا تو سیروتونین والا که است انسان است. تو خو در لیولی مالکول مورا تور در لیولی جز تو که است میره تور در عنوان کلیت تو که است در تو اونم از لحاظ مدیکالی که است سنس میده نه چرا که مثلا انسان ها گو نظامش خراب میشه گو چیش خراب میشه. فرض مثال تو انگزایتی داره، فرض مثال تو زینکس میده، فرض مثال که است انتی انگزایتی گو مدیسن میده تو مطلب تمپرری که است انگزایتی تو ریدوس منه. خب یا فرض مثال که است تو پین داره تو مثلا گو پین کیلر میده، فرض مثال گو پین مدیسن که تو میده مطلب پین تو خود چیزا مونه، لیکن او وقتی است او که است چیزا نیست دیگه. همزو خاطر وقتی که مو انسان ها دلیاز دوپامین و سیروتونین والا که دلیوالی جز شی که مو که است میری مو که است انسان ها بسیار که است محدود که است منی، لیکن حقیقتی است که بعض اوقات مو خودون مدمزیل اول خود پساو منی انزی بال نمور بعض انسان ها این می جگه که است استرگل و می مین پیغام این امزی ویدیو که است این من جسته ما یقین کو بسیار چند نوش کدام که مثلا برای ما که است دلم کلوم مثلا دل خراش است یعنی از ما نوجوانا روش کدام که وقتی که گرفتار دوپامین میشه د زو لیول فرض مثال که است خوراک ولا لذت خوراک ولا که چیزش میشه د زو لیول میشه که مطلب سلف کنترل منیش نماتن د نوجوانی خو مثال که طور پر ده منی 25 و 30 و 35 که است ماش کدام که بیگ باونس یعنی از منی بستر شور خوردن میتونه بس که وزن چی که است کلوم شن خود بال کردن میتونه نفس تنگی و گرده و دل و های بلد پرشر و هزار نو دیابتیز و هزار نو قصه که است در وقت از نکست موشه یعنی بیت باند از منی بیت شور خورد به زندگی تو دیگه چیز منیش من دیگه مثلا خالی
این قض میخوایم بگم که مثلا نه چی کار میشه که خوراک کنترل نمیتونه به خوراک کسته استرگل نه فر مثال کسته متر شما دوپامین سیگریت والا شندین فر مثال الکلیک شندین شما مردم که مطلب بس که بغیر الکل گزارش نمیتونه الکلیک ختم شه یا فر مثال در مقابل از تو سروتونین را کسته تو کنه بعض مردم کسته وش کنه که ورکوهولیک شده بس که خود خورمانی کار اخته دیگه چرا سروتونین لیول که شیر ملام شد و کارش که مطلب چیزیش ملام شه او قض مطلب قد زو استم که مثلا کسته او بغیر کار اگر مثلا نام گمو یک روز دو روز ما یه که مطلب ما جور کده باشه ما شیندم که مطلب گمو یک دو روز که چوتی میشه مو کسته دیپرس میشه مو باید که کار ما مو کسته ریلکس میشه واپس خوش میشه مثلا بس که کار ولی اوور تایم چرا که ورکوهولیک جور است تو نمیخوایم دیتیل خالی بگم واپس کسته طرف گپ ما گپ از ما یعنی که وقتی انسان خود خوره در طرف یک جزء شی میره خود خور لیمیت در یک جزء میری تو خود خوره در حد دوپامین و سروتونین کسته گرفتار منی تو کل تو از جزء تو کدو قضیات نه مطلب چرا که یک آدم که ورکوهولیک شده مثلا الکلیک شده یا فر مثال کسته گرفتاری خوراک یعنی زیاده کسته یا نگو نشاور دیگه چیز کسته شده یا فر مثال میتر گرفتاری دیگه میشه تو خود مثلا بنیزو خود برو بدر کده نمیتونه یک سایکل است که اوره نگانه ریزه نمیش کسته زو کسته ور نمیله کسته خود خوره برو کسته برو بدرش نه زو خاطر اینه که مطلب خالی چیزام شه شهرت و پیسه و باقی چیزام کسته اینه میتر هی است که مثلا انسان کسته کنم زو خاطر مقصد از این ویدیو است که از ریزگی بسیار امپورتنت که انسان از ریزگی خاص طور پر نوجوانا قچ بسیار هارد بسیار تف دیسکشن دواره ریزی کسته باید شونه که مطلب بور بگا یار مثلا کل است از جز تو که زیاده لیکن تو چی قض میخوای و زیاد چونه اور کسته گودنه چر فرمولا اونجینیه چر که هر انسان خود چی دیترمینه که کلیت ازو یا کسته از جز وزو که چی قدر میتونه کلان باشه همزو خاطر شما کتگری انسان هر کسته مینگرن رنکینگ انسان هر کسته شما مینگرن کسته بعض انسان هر کسته مومگی اینا کسته عظیم انسان هسته وجیشی هسته که کسته از جزء از خود خوب نه صرف بال شده نه صرف کسته از لیوال خوراک و از لیوال پیسه و از لیوال شهرت و از لیوال سکس و الکل و بغیره وغیره مطور چیز که طور پلیجر میده و خوشی میده و از اون لیول کسته نه صرف کسته مطلب خود رو بال برده نمیگم که طور خوشی نمیده پلیجر نه حرامه نه مطلب شما پلیجر محدود کنی اصلا خوشی محدود کنی نه مطلب او کسته خود خوره از لیولی خود بال مبرد از لیولی خاندان خود از اوقات بال برده از لیولی قوم کسته بال برده در لیولی انسانیت مثلا شما شاید خوب مثال نباشه لیکن چرا که تمام انسان ها کسته زیادتر مردم ها کسته دوباره ایزی گپ زده مشه و مردم ها فیمیلیر اکش معلوم دار است و از دور از موست جدید دیگه چرا که موضوع ویدیو نوجوان است خاص طور منی نوجوان مقبول آدم است از خاطر مثالش مثلا ایلان مسک شما مثالش تو کو به شک طریقی که او کمپانیای خورن منه یا فر مثال طریقی که او پیسه جمع منه بریزی که مثلا کمپانی طریقی بده یا پیش کنه طور گفتن میتونی ولی زو اعتراض گرفتن لیکن مقصد از او که مگه مو انسان را میگری مثلا کسته که دمنی دیگه پلانت ببری انتر پلانتری کسته مو اسپیشیز جور شنیه مثلا مو صرف محدود ده زمین نمونی مثلا خود انزی سوچ تو کو مطلب نه لیول خود چه نه لیول خاندان چه نه لیول کمپانی چه نه د لیول ملک چه قوم چه بلکه د لیول تی انسانیت است نه مثلا تو خود چقدر بالم را مطلب کلیت خورو که برای خود دیفاین و گول برای کلی از خود که ملو از جزء از خود نه صرف زیاد از جزء خاندان چه زیاد از جزء جنس شکسته جن پول شکسته از که زیاده تو از لحاظ قوم شکسته الله بالتر است یعنی مطلب که تو کل است از جزء است تو چقدر میتونه زیاد باشه چقدر گریتر میتونه باشه او هر انسان کسته خود دیترمینه از خاطر منی اسکولا کسته باید کسته خوب